توی این ویدیو میخوایم درباره واتیکان صحبت کنیم. واتیکان پایتخت کلیسای کاتولیک، کوچکترین کشور دنیا، کم جمعیت ترین کشور دنیا. میخوایم ببینیم که این چه جور جاییه. این کشوری که پیاده میتونیم همش رو ظرف مثلا زیر یه ساعت بچرخیم اگر کسی نباشه و خلوت باشه. اصلا چرا کشوره؟ چطوری شده که یه همچین استقلالی پیدا کرده؟ چی شده که شده یکی از بزرگترین مجموعه های آثار هنری در دنیا؟ چرا چند میلیون نفر آدم در سال میرن یه کشوری که 400-500 نفر جمعیت بیشتر نداره میرن توی این کشور و یه چیزهایی رو میبینن؟ آدمایی که خیلی هاشون اصلا کاتولیک که نیستن، هیچی مسیحی که نیستن، هیچی اصلا مذهبی هم نیستن. داستانش چیه؟ داستان واتیکان چیه و چرا برای ما مهمه؟ چرا دوست داریم که بریم درباره واتیکان یک مقدار بدونیم و فکر میکنیم لازمه؟ به خاطر اینکه ما داریم یه مقدار تاریخ ایتالیا رو مرور میکنیم، تاریخ مذهب در ایتالیا رو یه خورده داریم بهش نگاه میکنیم، به خاطر اینکه میخوایم بدونیم که سرنوشت مذهب در اروپا چطوری به این نقطه‌ای رسیده که امروز هست. من متوجه شدم که وقتی میخوام اینو بدونم باید یه مقداری درباره حالا تاریخ اروپا رو بدونم، یه مقدار باید ایتالیا رو بشناسم که الان ما به عنوان مرکز کاتولیک میشناسیم و یه مقداری هم واتیکان رو. واتیکان الان یکی از نمادهای مذهبه در اروپایی که به نظر میرسه که نقش مذهب توش خیلی کمه دیگه، ولی واتیکان همچنان توش هست و یک اهمیت‌هایی هم داره. واتیکان رو ببینیم روی نقشه، اینجاست، چسبیده به رومه. کل کشور اینه، چسبیده به روم، مثل یک شهر، یک بخشی از شهر. اصلا این واتیکان که الان کشوره رو موسولینی کشورش کرد. یعنی اگه یه نفر رو بخوایم ببینیم که مهمترین آدمه در این که این کشور الان شده کشور، موسولینیه، نخست وزیر فاشیست ایتالیا در نیمه اول قرن 20. فاشیست هم فوش نیست دیگه، فاشیست اون موقع اسم حزبی که موسولینی رهبرش بود حزب فاشیست بود. ایتالیا میدونیم قرنها کشور نبود، یک مجموعه ای از ملت‌ها بودن کنار هم که اینها ایتالیایی صحبت می‌کردن، فرهنگ مشترک داشتن ولی کشور واحد نبودن. از قرن 5 بعد از سقوط امپراتوری روم تقریباً تا قرن 19، میانه قرن 19 و تشکیل پادشاهی ایتالیا، ما یک کشور یک پارچه اینجا نداشتیم. داستان ایتالیا رو ما قبلا گفتیم توی یک ویدیو دیگه خیلی خلاصش رو. تو اون دوره طولانی یکی از دولت‌های منطقه‌ای هم یک حکومتی بود به نام پیپل استیت که از قرن 8 تا قرن 19 حکومت میکرد برای منطقه‌ای که این واتیکان هم توش بود. واتیکان همیشه توش بود، روم هم وقتای خیلی زیادی توش بود. یه منطقه لاتزیو مثلا که روم توش واقع شده توی اون پیپل استیت بود. یه وقتایی ضعیف‌تر بود، یه وقتایی قوی‌تر بود، یه وقتایی یه بخش بزرگی از مرکز ایتالیا امروز اصلا در فرمانش بود. و نکتهش چیه؟ نکتهش اینه که پادشاه پیپل استیت پاپ بود. پاپ رو شاه ببینیم. اصلا این حاکمان پیپل استیت، منطقه لاتزیوم رو میگیم که روم توشه، اینا تقریبا همیشه داشتن، یعنی در حکومت پاپ بود اینجا. تاریخ ایتالیا رو وقتی که خیلی بریم عقب، 2000 سال بریم عقب، برسیم دور و بر میلاد مسیح، میرسیم به امپراتوری روم که قبلا درباره‌اش صحبت کردیم دیگه. امپراتوری روم ما ممکنه فکر کنیم یک امپراتوری مسیحی بوده، ولی الان میدونیم که اینطوری نیست. 300 سال اول مسیحیت اصلا مسیحی بودن جرم بود در امپراتوری روم، مجاز نبود کسی مسیحی باشه. بعد البته جبران کردن، یک دوره‌هایی هم بود که مجاز نبود کسی مسیحی نباشه، یعنی کسی غیر مسیحی باشه. مسیحیت از دینی که به رسمیت شناخته نمیشد رسید به جایی که شد تنها دینی که به رسمیت شناخته میشد. ولی از همون زمان امپراتوری روم هم این واتیکان بود. واتیکانوس یه جایی کنار رودخانه تایبر، اون طرف کرانه غربی رودخانه تایبر این بود. منتها چرا مهم شد این وسط؟ چرا مخصوصا برای مسیحی‌ها اینجا جای مهمی شد؟ این خیلی سوال مهمیه، به خاطر اینکه الان میدونیم مهمترین جای دنیاست برای کاتولیکا و یکی از مهمترین جاهای دنیاست برای همه مسیحی‌ها. ولی چرا ایتالیا و چرا واتیکان؟ چون مسیح که مال اونجا نبود، مال اون منطقه نبود که. داستان اینه که واتیکان از همون دوران ممنوعیت مسیحیت، یعنی از قرن اول میلادی، یک اتفاقایی توش افتاد که بعداً باعث شد اینجا جای خیلی مهمی بشه برای یک گروهی از مؤمنین مسیحی. از جمله این که سنت پیتر اونجا کشته شد و اونجا دفن شد. سنت پیتر که معروفه به این که از حواریون نزدیک مسیح بود، از اولین کسانی بود که به مسیح ایمان آورده بودند. پیتر مقدس یا پتروس حواری هم در فارسی بهش میگیم گاهی، پتروس یا شمعون. حتی داستان ایشون این بود که به یک روایتی ایشون از اورشلیم میاد به روم، میشه اولین بیشاپ روم، اولین اسقف روم و به عبارتی اولین پاپ
چون پاپ عملاً یه اسقفی مثل اسقف‌های دیگه، منتها چون اسقف رومه و روم جای مهمتری بوده از جاهای دیگه، این یک مقامش برتری میگیره به بقیه اسقف‌ها، میشه پاپ. ولی تکنیکی اگه بخوای صحبت بکنی بیشاپ رومه. خب و این البته یکی از روایت هاست، ولی داستان اینه که ایشون آمده و در زمان نرو، امپراتور خیلی خشن روم، ایشون مصلوب شده، به صلیب کشیده شده در همین واتیکان امروز در ساحل غربی رودخانه تایبر. چرا؟ چون با مسیحی‌ها بدرفتاری می‌کرده نرو و سرزنششون کردن که مثلا آتیش شما زدین، شهر روم آتیش زدین، و حالا قصه هایی که ما واردش نمیشیم. نکته بر ما اینه که سنت پیتر یکی از حواریون مسیح، از مهمترین شخصیت‌های تاریخ مسیحیت که اسمش بارها در کتاب مقدس آمده و از رهبران اولیه مسیحیت بوده و اصلا به یه روایتی وصی مسیح بوده، پیشوای مسیحیان بوده، بعد از ایشون اونجا کشته شد. و بعد این کشته شدنش و دفن شدنش اونجا باعث شده که اونجا یک مقام دیگری هم پیدا کنه. یه نقاشی خیلی معروفی هست که این داستانو میشه از روش دنبال کرد. تک تک المان‌های این نقاشی قرن 15 تک تک الماناش نکته دارن واقعا. از یکی از داستان‌های انجیل هم کشیده شده تقریبا. اون چیزایی که تو پس زمینه تصویر می‌بینیم مهمن، از معبد سلیمان و اون معبد پگانیسم که مذهب چند خدایی رومیا بود قبل از مسیحیت، اینا مهمن، تا کلیدها، تا آدمها. ما حالا توش نمیریم، اینجا جزئیاتشو اینجا تعریف نمی‌کنیم. فقط اینو بگیم که جلوی تصویر اینو می‌بینیم که مسیح به نمایندگی از خدا داره کلید رو میده به سنت پیتر. کلید چی رو داره میده؟ همون کلیدی رو که الان رو پرچم واتیکان هم می‌بینیم، همون کلیدی رو که الان رو سکه‌های رسمی واتیکان، یوروی واتیکان، رو مدارک رسمی واتیکان می‌بینیم. نمای کلیسای سنت پیتر هم از بالا اگه بهش نگاه کنی شکل کلید توش معلومه، تو یه سری از طرح‌هاش حداقل معلوم بوده و هست. خیلی جاهای دیگه هم این کلید هست، کلید بهشت در واقع. به یک شکلی این صحنه تولد کلیسای کاتولیک هم هست، حداقل کلیسای کاتولیک روم. مسیح داره قدرت الهی رو و قدرت زمینی رو، کلید طلایی رو و کلید آهنی رو میره به پاپ، میده به سنت پیتر که میشه اولین پاپ، که در واقع یعنی ایشون تنها قدرت مشروع اروپاست از نظر مذهبی. نقطه‌های رفرنسی هم که توی این نقاشی می‌بینیم بهمون نشون میده که پایه مشروعیت جدید داره از دو جا میاد، هم داره از یهودیت میاد، هم داره از امپراتوری روم میاد. ترکیب میشه اینا با هم دیگه و این قدرت جدید رو میسازه که کلیسای کاتولیک رومه. یک یادآوری خیلی مهمی، فقط اینا برای من خیلی موضوعات جدیدی هستن و منم توشون خیلی کم اطلاعم. امیدوارم مثل همیشه که چیز اشتباهی نگم. اگر گفتم لطفاً در کامنتات تذکر بدید، اصلاح کنید. داریم درباره موضوع مهمی صحبت می‌کنیم. همه موضوع البته مهمه، ولی این موضوع برای بعضیا خیلی خیلی مهمه و شاید باید بیشتر از همیشه هم مواظب باشیم که چیز اشتباهی نگیم. من سعی کردم که حرفم دقیق باشه، ولی خلاصه اگر که اشتباهی گفتم لطفاً حتما کامنت بگذارید. خلاصش ولی این که سنت پیتر شد کسی که کشته شدنش و دفن شدنش در واتیکان در کنار روم اونجا رو مهم کرد. بعد براش یک مقبره اونجا درست شد و اینا، منتها مقبره خیلی بزرگ و مفصلی نبود. اصلا تو اون قرنهای ممنوعیت مسیحیت اینا خیلی اجازه کارهای اینطوری نداشتن، حتی اجازه اینکه زمین داشته باشن و اینها هم نداشتن. هرچی هم داشتن مصادره میشد. مسیحیت هنوز ممنوع بود مسیحیت تا گفتیم 300 سال 300 خورده ای سال بعد از میلاد مسیح. در قرن چهارم که کنستانتین اول امپراتور روم شد سال 300 خورده ای، ایشون مسیحیت رو پذیرفت که داستانی هم داره. خوابی دید و چی شد ایشون مسیحی شد و بعد زمین‌های اینا رو بهشون پس داد. بعد اصلا خودش هم یه قصری اونجا اهدا کرد و بعد اون مزار سنت پیتر رو روش کلیسای تازه‌ای ساختن، یک کلیسای عظیمی در فرم بازیلیکا، سبک بازیلیکا با ستون‌ها و سقف‌های بلند و کم کم همون مقبره، همون بازیلیکا تبدیل شد به یک زیارتگاهی که مردم میومدن برای زیارت و مزار سنت پیتر رو زیارت می‌کردن و بعدش هم چون آدم زیاد میومد بازار و خرید و فروش و اینا هم کنارش راه افتاد. رونق اینطوری هم گرفت. چند قرن این ساخت و سازها در واتیکان ادامه داشت. از کاخ پاپ اونجا ساخته شد، کتابخونه ساخته شد تا چیزهای دیگه و اینطوری در طی قرنها تشکیلات واتیکان، تشکیلات کلیسا هم در خود واتیکان هم جاهای دیگه ایتالیا داشت ملک و املاک هم جمع می‌کرد و میساخت. ساختمون و زمین و اینها. منتها اینا زمیندار بودن دیگه. حتی تو واتیکان هم که داشتن میساختن و آباد میکردن زمیندار بودن، مالک بودن، حاکم اون زمین ها
نبودن. بعد در قرن 5 میلادی امپراتوری روم پکید و کم کم همینطوری که قدرت بین حکومت‌های مختلف در ایتالیا دست به دست میشد در مناطق مختلف، این تشکیلات کلیسا هم شد یکی از بزرگترین زمینداران کل شبه جزیره. خب کی؟ پس قرن 5 میلادی. حالا ما می‌خوایم یک پرش خیلی بلند بکنیم از قرن 5 زمان سقوط امپراتوری روم به دوران رنسانس، یعنی قرن‌های 15 و 16. از روی 1100 سال میخوایم خیلی سریع بپریم. تو این 1000 سال طبعا خیلی اتفاق افتاده، ولی یه سری چیزا اتفاق نیفتاده. این کلیسای سن پیتر بلای سرش نیامده، این همچنان روپا مونده. نگرانش هستن که خورو بریزه و اینا، ولی نریخته. یه کاری هم که کردن تو همین دوره، از وقتی که این پیپل استیت رو درست کردن، یه دیواری هم شروع کردن کشیدن دوره یک منطقه‌ای، دوره منطقه واتیکان، که محافظت کنن ازش و البته گسترشش هم دارن و تقویتش هم کردن و اینها ادامه داشته. تو این 1000 سالی که ما داریم از روش میپریم دیگه وارد جزئیاتش نمیشیم. فقط یه کوچولو درباره اوضاع سیاسی این 1000 سال هم بگیم، چون در این منطقه‌ای که مرکزش واتیکانه قدرت دست پاپ بود تقریبا همه این دوره تقریبا. حالا منطقه‌ای که در حاکمیت پاپ بود کوچیک و بزرگ میشد، ولی پادشاهی رو عمدتاً نگه داشتن پاپ‌ها. پادشاهی پاپا، دورانی که قدرت بیزانس یا امپراتوری روم شرقی کمتر میشد، پاپ دیگه عملاً پادشاه منطقه بود. پادشاه معمولی نبود البته، به خاطر اینکه منطقه‌ای که داشتن کوهستانی بود، ادارش سخت بود، محلی‌ها اینا کار خودشونو میکردن. بعد هر وقت هم قدرت بزرگتری میآمد اینا قدرتشون کم میشد، ولی اون تیکه رو برای خودشون داشتن، کم یا زیاد، قدرت قوی یا ضعیف داشتن برای خودشون. در کشمکش هم بودن با پادشاهی‌های مختلف، با امپراتوری‌های مختلف، امپراتوری بیزانس، امپراتوری مقدس روم که میشه آلمان‌ها، فرانسه ناپلئون. ولی تمام این مدت پاپ در کنار قدرت مذهبی و رهبری دینی که داشت، رهبر سیاسی هم بود و پادشاه هم بود. و البته خب در قبال اینکه این حکومتش رو میتونست نگه داره، باید یه امتیازاتی هم میداد، از جمله اینکه مثلا باید یک امپراتوری هایی رو تایید میکرد و بهشون مشروعیت دینی میداد. اونطوری که من ناوارد متوجه شدم، اینطوریه که یک حدی از استقلال و قدرت سیاسی رو میگیره، در مقابل میاد مهر تاییدش رو میزنه پای حکومتی که این استقلالش رو به رسمیت شناخته و تضمین میکنه. این ممکنه امپراتوری روم باشه، میتونه امپراتوری مقدس روم باشه، میتونه کشور ایتالیا باشه، پادشاهی ایتالیا باشه. حالا به اینا میرسیم در طول تاریخ. ولی مثلا حالا همین امپراتوری مقدس روم که گفتیم، اینا تاجگذاریشون رو پاپ انجام میداد. اسمشون هم امپراتوری مقدس روم بود. مقدس بودنش به خاطر همین تایید و اتحادی بود که با پاپ داشت، ولی در واقع ربطی به شهر روم نداشتن. اینا به امپراتوری باستانی روم هم ربطی نداشتن. اینا نزدیکترین تقریبی که میتونیم بزنیم که بفهمیم که امپراتوری مقدس روم کی بوده، کجا بوده، اینی که بهشون بگیم آلمان قدیم بودن. اینو وقتی حالا تاریخ آلمان رو نگاه کنیم یه کمی بهتر متوجهش میشه شد. اصل حرف ولی اینه که امپراتوری روم وقتی که قدرتمند بود، کلیسای کاتولیک اومد سوارش شد، باهاش قدرت گرفت، بزرگ شد. بعد که امپراتوری روم افتاد، قدرتش رو از دست داد، کلیسای کاتولیک قدرتش رو حفظ کرد و بعد تقویت هم کرد. پادشاها هم برای اینکه حمایت مردمی داشته باشن، حمایت پاپ رو لازم داشتن. برای اینکه حمایت پاپ رو داشته باشن، یک حدی از قدرت و استقلال سیاسی و حاکمیت ارضی رو به دولت پاپا میدادن یا بهشون میذاشتن که دستشون بمونه. این 1100 سالی که ما داریم روش میپریم، خب طبعا خیلی جزئیات و پیچیدگی داره. یکیش هم همین امپراتوری مقدس روم و نقشش و رابطه واتیکان با اونها. ولی حالا ما از روی اینا رد میشیم تا برسیم به دوره رنسانس. یه خورده اینجا باید از تاریخ سیاسی فاصله بگیریم، یک گریز خیلی خیلی کوچیکی بزنیم در تاریخ هنر. دوره رنسانس قرن 15 و 16 یک پاپی آمد که خیلی پروژه های هنری و معماری بزرگی رو شروع کرد. مخصوصا این پاپی که دربارش صحبت میکنیم به نام یه پاپی، اسمش هم از روی جولیوس سزار برداشته بود، به خاطر اینکه اصلا پاپ جنگجو معروف هم از پاپ مبارزی بود. پاپ جولیوس دوم از نظر سیاسی و نظامی هم پادشاه مهمی بود، پاپ مهمی بود. هم عصر شاه اسماعیل صفوی هم میشه تقریبا، اگه میخوایم بدونیم مال کیه. سال 1500 و یه رقمی. موزه واتیکان رو ایشون بنیان گذاشت و پروژه بازسازی کلیسای سن پیتر رو هم بعد از 1100 سال دیگه ایشون شروع کرد.
بعد از 1100 سال که اون ساختمون قبلی بود نگرانش هم بودن، یه مقدار دیگه وقت نوسازیش هم بود، ایشون شروع کرد. یه کار مهم دیگه هم کرد، یعنی خیلی کار مهم دیگه کرد، ولی یه کار مهم دیگه که از طرفش هنوز هست اینه که ارتش سوئیس رو برای محافظت از خودش در خدمت گرفت. یه سربازانی رو از ارتش سوئیس. این داستان جالبی داره، سنتی هم هست که هنوزم ادامه داره. یعنی هنوزم شما میری واتیکان سربازای سوئیسی رو ممکنه ببینی. حالا آخر ویدیو دربارش توضیح میدم که هم چرا، همین که اصلا سیستمش چیه، یه خورده عجیب غریبه. درباره اهمیت این پاپ جولیوس دوم فقط ولی الان اینو بگم که ایشون همون کسیه که اولین بیشاپ ها رو فرستاد به آمریکا، یعنی نقش مهمی داره در کاتولیک شدن آمریکای لاتین. ایشون همون کسیه که هنرمندانی مثل رافائل رو، مثل میکلانژ رو با اینا قرارداد بست و آورد که در نتیجهش مثلا ما سیستین چپل رو داریم، سقفش رو که میکلانژ اونطوری نقاشی کرده تبدیل شد به یکی از بزرگترین آثار هنری حداقل در غرب. و اینطوری که من فهمیدم خود پاپ هم در طراحیش با میکلانژ هم فکری‌هایی می‌کرده. خیلی شخصیت عجیبیه واقعا در تاریخ کلیسای کاتولیکیشون. آدمی با روحیاتی بسیار خشن، تندمزاج، ولی مستقل از نظر فکری، از اینایی که از کسی تاثیر نمیگیرن و من دوست دارم دربارش یک جایی بیشتر کار کنیم، ولی اینجا جاش نیست. خلاصش ولی اینکه یک کار مهم دیگر ایشون این بود که ایشون دستور داد کلیسای سنت پیتر رو خراب کنن، از نو بسازن، بهتر و مقاومتر. طراحی 1100 سال پیش بود، وقت بازسازی بود. یه بنایی هم می‌خواستن که نشون بدن که مسیحیت دیگه پیروز شده، دیگه حاکم شده. شکوه و عظمت مسیحیتی که دنیا رو فتح کرده رو می‌خواستن به تصویر بکشن و همین کار رو هم کردن. میگفتن این معبد سلیمان جدید باید بشه. کلی هم پول جمع کردن براش. از همین پول جمع کردنش هم باز دوباره داستان در اومد، به خاطر اینکه همین عواقب دیگری داشت، از جمله اینکه همین پول جمع کردن‌ها سر و صدایی رو بعداً در آلمان بلند کرد و بعداً منجر شد به جدا شدن شاخه‌های دیگری از مسیحیت، لوتری‌ها. همین بود، این پولایی بود که می‌گرفتن، یه بخشش هم برای ساختن کلیسای سنت پیتر بود. حالا به اونا جای دیگه میپردازیم، اون تاریخ شکلگیری مذهب پروتستانه. خیلی چیزایی که ولی ما امروز اگر بریم واتیکان میبینیم یا با شنیدن واتیکان تصویرایی که میبینیم به چشممون میاد، اینا یا اون موقع ساخته شدن یا ساختشون اون موقع شروع شدن در دوره رنسانس. از اون کاخی که توش زندگی میکنن پاپا تا همین سیستین چپل، کارهای میکلانژ، معمارای خیلی معروف دیگه که حالا من دونه دونه اسم نمیبرم. از جمله این بازیلیکایی هم که امروز میبینیم، گفتیم ساختش از زمان پاپ جولیوس دوم شروع شد، اما تمام کردنش افتاد به چندین سال بعد. آخرش دوباره میکلانژ هم بود که اومد بعد از چند تا آرشیتکت که اومدن و رفتن این کار رو تمام کرد. این یه میدان بزرگی هم جلوشه، اینم خیلی مهمه که دربارش حداقل اینو بگیم. این پلازای بزرگی که جلوی کلیسای سنت پیتر هست، اینم خیلی جای مهمیه. اولا اینکه وسطش یه دونه از این ستون‌های سنگی هست که از مصر می آوردن، آبلیسک‌ها. این برج‌ها نمادهای مهمی بودن در مصر باستان و وقتی که رومی‌ها مصر رو فتح کردن، اینا رو از مصر بار زدن با امکانات 2000 سال پیش، اینا رو آوردن روم و بعضیاشون هنوز که هنوزه در میدان‌های در روم هستن. از جمله معروف‌تریناشون یکی که جلوی همین کلیسای سنت پیتر، یک برج سنگی نحیف 25 متریه، بالاش هم یه صلیب گذاشتن که مثلا پرچم مسیحیت بالاست. اون میدونی هم که این وسطش نصب شده که همون میدون جلوی کلیسا هست، طراحی برنینی، معمار و مجسمه ساز سبک باروک در قرن 17. جایی که 200,000 نفر یا بعضی جاها بیشتر نوشتن میتونن توش جمع بشن. کلا هم بناهای شکوهمندیه، هم معماری که باید که یه خورده دربارش بدونیم، هم اجراش، هم طراحیش، هم تغییراتش. نمونه‌های آموزنده‌ای هم هست از هنر رنسانس. کلیسای سنت پیتر هم خودش نماد کلیسای کاتولیکه و احتمالاً خواهد بود شاید برای همیشه. بگذاریم به اینا، شاید بعداً پرداختیم. اینا اتفاقات قرن 16 هستن که در واتیکان افتادن. قرن 16 و 17 این باسیلیکا تکمیل میشه، یک بنایی میشه عظیم و با شکوه و خیلی چشمگیر، هم از بیرون و هم مخصوصاً توش. ابهتش واقعا نفسگیره. چند قرن هم بزرگترین کلیسای دنیا بوده، هنوزم از بزرگترین کلیساهای دنیا هست. نکته جالبی که ولی نباید ازش بگذریم اینه که از یک جایی پاپا شروع میکنن به جمع کردن آثار هنری، مجسمه و نقاشی و اینا. از اون به بعدم این سنت رو ادامه دادن و گسترشش هم دادن به هنرهای معاصر. میرن و کارهای هنری رو میخرن، میارن واتیکان یا بهشون اهدا میکنن، میارن واتیکان و میذارن به نمایش برای عموم. یک مجموعه عظیم و خیلی ارزشمندی که همینطوری هم بهش اضافه میشه. پس دیدیم همون قرن اول میلادی سنت پیتر اونجا مصلوب شد، بعد از قرن 4 میلادی اونجا مقبره‌ای ساختن و
کلیسای ساختن و اینها. در دوره رنسانس کلیسا بازسازی شد. تمام این مدت هم پاپ اونجا شاه بود و قدرتی داشت و کم و زیاد داشت حکومت میکرد. دوباره چند قرنی بپریم بیایم جلو برسیم به قرن 19 وقتی که ایتالیای متحد داره شکل میگیره. باز دوباره یادآوری کنم ما از رو خیلی چیزا داریم میپریم، از جمله رو ناپل اون. خب ولی بپریم برسیم به اواسط قرن 19 که بعد از اختلافات و جنگ با آلمانا و بعد با فرانسه ناپل اون و اشغال و استقلال و همه چی، ایتالیا درگیر یک نزاع داخلی میشه. از زمان ناپل اون در قرن 18 تمایلات میهن دوستانه ایتالیایی یک پارچه داشتن و اینا داشت رشد میکرد در شبه جزیره. رسید به جنگ‌های داخلی و شورش‌ها و گاریبالدی و اینا، ما الان بهش کاری نداریم. وسطای قرن 19 ایتالیا متحد شد پادشاهی ایتالیا، Kingdom of Italy. بعد گفتن ما پایتختمون هم می‌خوایم بیاریم بذاریم روم. بالاخره روم بیش از 2000 ساله که شهر مهمی هم هست. تمام این تاریخ پایتخت دولت‌های مهم و بزرگی بوده. موقعیت خوبی هم داره، تاریخ غنی هم داره. اونجا می‌خوایم بشه پایتخت ایتالیای جدید. مشکل ولی هست. مشکل هم چیه؟ اینی که روم دست پاپه. یعنی نقشه اینطوریه که همه ایتالیا الان شده یک پادشاهی یک پارچه بجز این یه تیکه. در نتیجه ایتالیا حمله میکنه به پیپل استیت، یعنی حمله میکنه به این پادشاهی پاپ و حمله میکنه به روم و بدون مثلا زحمت خیلی زیادی هم میتونه بگیرتش. پاپ میره کنار، روم میفته دست ایتالیایی‌ها. عملا همه منطقه تحت حاکمیت پیپل استیت میفته دست حکومت جدید ایتالیا که نکته بسیار مهم، تفاوت خیلی مهم الان با قبل اینه که این حکومت جدید چیه؟ سکولاره. نهاد دین دیگه توش نقشی نداره. سر پاپ چه بلایی میاد؟ هیچی. اون منطقه کوچیکی رو که داشته تو واتیکان پشت دیوارها، اونو بر خودش نگه میداره، اون تو میمونه. در واقع اون تو زندانی میشه چون همه جای دیگر رو ایتالیایی‌ها گرفتن. این وضعیت 60 سال ادامه پیدا میکنه. وضعیت خیلی عجیبی هم هست. پاپ پشت دیوارهای واتیکان میگه ای مردم من زندانیم، زندانی پادشاهی ایتالیایی هستم، که از اونور پادشاهی ایتالیا رو اصلا به رسمیت نمیشناسه و قبول نداره. اگر پاپ فقط قدرت سیاسی بود، این وضعیت خب میشد یک جنگ داخلی یا بالاخره ارتشی می آوردن میزدن تمامش میکردن میرفت دیگه. ولی پاپ فقط قدرت سیاسی نبود، قدرت سیاسی بود و قدرت مذهبی هم بود. قدرت مذهبیش خیلی هم زیادتر بود و این کار رو پیچیده میکرد. برای همینم تو این 60 سال 5 تا پاپ آمدن و رفتن و عملاً چیزی عوض نشد. صرف نشسته بودن پاپ ها و میگفتن نه شما اشغالگرین و ما با اشغالگر مذاکره نمی کنیم. بود این وضعیت تا رسیدیم به قرن 20 1929 و موسولینی وقتی نخست وزیر ایتالیا شد، یک کار خیلی مهمی که کرد این بود که گفت من این مسئله رو میخوام حل کنم و حلم کرد. به نمایندگی از پادشاه ایتالیا با پاپ به توافق رسید. یک قرارداد مهمی امضا کرد موسولینی با پاپ در 1929 که چی میداد به پاپ؟ حق حاکمیت بر واتیکان رو بهش میداد، به اضافه 92 میلیون دلار پول برای چی؟ به جبران اون چیزی رو که ازش گرفته بودن. پیپل استیت حاکمیت اونجا رو ازش گرفته بودن. 92 میلیون دلار هم خسارت یا غرامت اون رو داشت بهش میداد، به اضافه حاکمیت بر منطقه واتیکان. در مقابل پاپ ایتالیا رو به رسمیت میشناخت. این حکومت جدید ایتالیای یک پارچه مهر تایید پاپ رو هم میگرفت و از اون ورا متحد میشد که در جنگا و اینا بی‌طرف بمونه. یعنی میبینی اون مهر تایید پاپ برای اینکه مشروعیت پادشاهی ایتالیا هم کامل بشه انگار همچنان لازم بوده. برای همینم طرفین تونستن هر کدوم یک مقداری از خواسته های خودشون بیان عقب، یک مقداری از خواسته های طرف مقابل رو بهش بدن و برسن به نقطه‌ای که برای هر دو قابل پذیرش باشه. یه مقداری هم پیچیده است جزئیات توافق طبیعتاً، ولی به نظرم مهم همین کلیاتش رو ما بدونیم. بالاخره 1 میلیارد و 200 میلیون نفر کاتولیک در دنیا هستن، 1% بزرگی از جمعیت دنیا هستن. واتیکان مرکز مذهبی خیلی مهمیه و اینطوری به کمک موسولینی این کوچکترین دولت مستقل دنیا شکل گرفت، در جایی که برای این جمعیت کاتولیک دنیا معنای مهم مذهبی هم داره. کشوری که هرچند خیلی کوچیکه، هرچند در دل ایتالیاست، هرچند واقعا هیچیش شبیه هیچ کشور دیگری نیست، ولی خیلی از چیزهایی رو که از کشوری انتظار داریم داره. دولت داره، قانون اساسی داره، پولش که یوروه ولی خب یوروی خودشو داره، تمبر داره، پلیس داره، زندان داره، بانک داره، ماشین پلاک میکنن، دامین خودشو داره .va و اینجور چیزا. از پاپ کی محافظت میکنه؟ گارد محافظت پاپ کیه؟
گفتیم از ارتش سوئیسه. این داستانی که گفتیم از زمان پاپ جولیوس دوم باب شد، از 1506 همزمان با حکومت صفوی، شاه اسماعیل صفوی در ایران 500 سال پیش. ارتش سوئیس اون موقع شهرتی پیدا کرده بود به اینکه جنگجویان قوی داره که میتونه بفرسته به کشورهای دیگه به ارتش اونا کمک کنن، هم قوی هم خیلی وفادار، دلاوران وفادار و قوی، به عنوان مرسنری اینا میرفتن. تو فارسی من فکر کنم کلمه خیلی خوبی براش نداریم، ما مثلا میگیم مزدور یا اجیر، یک کسی که در قبال پول میره برای ارتش دیگری کار میکنه. تو انگلیسی فکر میکنم این معنی منفی که توی فارسی داره رو نداره. اینا دلاورانی بودن که میرفتن در جنگی که جنگ خودشون نبود، در ازای پول شرکت میکردن و به یک طرفی که ازش پول میگرفتن کمک میکردن. در قرون وسطا و در دوران رنسانس خانواده‌های سلطنتی در اروپا خیلی از ارتش سوئیس، از این مزدورها میگرفتن. واقعا هم نجات دادن، خیلی وقتا جان خانواده سلطنتی رو نجات دادن. از جمله در موقعیت‌های مهمی جان پاپ رو نجات دادن. پاپ هم همین کارو کرد، اینا رو آورد و این سنت همچنان هم ادامه داره. از چند تا جای مشخص هم هست انگار در سوئیس یه آدمایی با یه معیارهای مشخصی انتخاب میکنن، میان هر کدوم 2-3 سال بیشتر نیستن، 2-3 سال میان و در واتیکان مستقر میشن و میشن گارد حفاظت پاپ، سفرها هم باهاش میرن. این سنت 500 سال است. هم دوران هم قدیمه، سنت قدیمی حساب میشه الان، هم یادگاری از اون دورانی که پاپ شاه بود دیگه. چون این بر من یه نکته جدیدی بود که آره درسته که پاپ در رأس تشکیلات کاتولیکه، ولی پادشاه سیاسی هم هست. یعنی پادشاه سیاسی واتیکان هم هست. همین امروز پادشاه واتیکان پاپه، در رأس اون حکومت پاپه. این یه خورده شاید بر ما جالب باشه که در دنیای مسیحیت و کاتولیک اینطوریه که یک تشکیلات فراگیری هست و یه نفرم در رأسشه، مثل یک شرکت بزرگ اداره میشه. The Holy See رو اصلا میگن همون شرکت بزرگیه که تشکیلات کلیسای کاتولیک رومن کاتولیکه، چون کلیسای کاتولیک دیگه هم داریم، که مدیر عاملش پاپ انگار. منتهای مدیر عامل یا در واقع پادشاه یک پادشاه مطلق است، یعنی ابسولوت مونارکیه، مشروطه نیست. مجلس و اینا نداره که قدرتش رو مشروط کنن. از این نظر مثل عربستانه، مثل قطره. منتها با اونا فرق میکنه از این نظر که موروثی نیست، یعنی پادشاه مطلقی داره که انتخاب میشه توسط یک گروه محدودی. البته شاید به خاطر همین هم است که مثلا تو اتحادیه اروپا نیست، چون تو اتحادیه اروپا فقط دموکراسی‌ها رو راه میدن و واتیکان دموکراسی نیست. شهروندای واتیکان کیان؟ 400-500 نفر شهروند داره. هیچ کس هم متولد واتیکان نیست، یعنی هیچ کس اونجا به دنیا نمیاد که شهروند اونجا بشه. هیچ کس واتیکانی اصلا به دنیا نمیاد. هر کی شهروند واتیکانه پاپ بهش داده شهروندی رو، چون داره بر پاپ کار میکنه. به کسانی میده که براش کار میکنن. وقتی هم که کارشون تمام بشه شهروندیشون رو از دست میدن. 400-500 نفر اینا هستن، یکم بیشتر شاید، کاردینال و دیپلمات و امور کاتولیکی و کلیسایی و این صحبت ها. اینطوریه که واتیکان میشه یک کشوری با جمعیت زیر 1000 نفر که سالانه چند میلیون بازدید کننده داره. آب و غذا و برق و اینا رو از کجا میارن؟ اینا همش با ایتالیاست در عمل. اون قرارداد بندای مختلفی داره و البته اختلافاتی هم بعدن بوده، مثلا سر فاضلاب و این چیزا، ولی بیشتر چیزها رو ایتالیا موظفه که تأمین کنه براشون. و البته خب از نذورات و اهدای کاتولیکای سرتاسر جهان درآمد زیادی هم داره. فقط یادمون باشه که درباره کلیسای کاتولیک روم داشتیم اینجا صحبت می‌کردیم. کلیسایی که قدرت سیاسی امپراتوری روم تقویتش کرد، سوار قدرت اون شد و رفت بالا، ولی بعد که امپراتوری روم افول کرد قدرت کلیسا کم که نشد هیچ، بیشتر هم شد و بعدم تونست بعد از امپراتوری روم به حیات خودش ادامه بده، کم و زیاد و کم و زیاد، و نهایتاً خودشو برسونه به قرن 20 و قرن 21 و همچنان هرچند منطقه‌ای که تحت کنترل داره کوچیکه، ولی بالاخره پادشاهی خودش رو، حکومت خودش رو حفظ کرد، هر چقدر کوچیک، و اثرش رو هم در دنیا تا حدی تونست نگه داره. این نگاه خیلی خلاصه و سطحی و مختصری بود به داستان واتیکان.